سلام دوستان عزیز، امیدوارم هر جای دنیا که هستید حال دلتون خوب باشه. بنده اندیشمند هستم و این اولین ویدیوی کانال اندیشانیکس هست. گرچند کانال اندیشانیکس حدود 20 روز میشه ایجاد شده، ولی به خاطر اینکه شرکت اندیشانیکس در روند ثبت بود ما نتونستیم که ویدیوی ضبط بکنیم و یا خدماتی را بکنیم. و امروز خدا را شکر موفقانه شرکت اندیشانیکس به ثبت رسید. در کجا؟ در آمریکا. شرکت اندیشانیکس رو ما ثبت کردیم و این شرکت فعلا جوان هست و در مسیر نوآوری قدم برداشته است و میخواد فعالیت‌های جهانی داشته باشد. از آمریکا گرفته تا اروپا، انگلستان، استرالیا و حتی همینجا قلب خاورمیانه. هدف ما ساده است اما خیلی بزرگ. اینکه به ویژه برای جوانان افغانستان که چه در داخل جغرافیای افغانستان هستند و یا چه در کشورهای بیرون هستند، خارج از جغرافیای افغانستان هستند، کمک بکنیم تا فقط به فکر کار کردن برای دیگران نباشند، بلکه خودشان کارآفرین بشن، به فکر راه اندازی یا تجارت آنلاین خودشان باشند و قدم به قدم به سمت استقلال مالی و فکری قدم بردارند. ما در کنار شما هستیم تا 0 تا 100 بهتون یاد بدیم که چطور یک شرکت بین المللی خودتون رو داشته باشید، چه در آمریکا، چه در اروپا، چه در انگلستان و یا استرالیا، و همچنان مشاوره حرفه‌ای برای 0 تا 100 راه اندازی کسب کاری آنلاین شما. مشاوره در زمینه برند، دراپ شیپینگ، دیجیتال مارکتینگ و تجارت جهانی شما. اگر شما هم از اون دسته افرادی هستید که دیگه خسته شدید از کارهای روزمره و دنبال کار بودن و میخواید برند خودت رو داشته باشید، تجارت جهانی خودت رو داشته باشید، دقیقاً اینجا ما اینجا هستیم تا با هم یاد بگیریم، با هم رشد بکنیم و با هم دوستان خوبم، به ویژه اونهایی که فعلا داخل افغانستان هستند، در ایران هستند، در کشورهایی که محدودیت‌های فراوان دارند، اصلاً نمیتونن به فکر کارهای آنلاین باشن. من خودم اینجام دیگه، من میدونم چی و چی هست. اندیشانیکس فقط بابت برداشتن این محدودیت ها ایجاد شده و مخصوص توی جوانی افغان. در افغانستان هستی، بیکاری یا محصل هستی یا متعلم هستی، در افغانستان واقعا کار نیست. اگر کار هست آنچنانی نیست که کفاف زندگیتون رو بده. اندیشانیکس ایجاد شده تا برای تو راه رو باز بکنه که بتونی از گوشی خودت، از خانه خودت، بدون سرمایه، بدون تلف وقت زیاد، تو جیبت پول باشه و دیگه از پدر، از برادر، از فلان درخواست پول نکنی. ما 0 تا 100 در کنار شما خواهیم بود و اگر دوست داری که با ما هم مسیر بشه، کانال اندیشانیکس رو حتما سابسکرایب بکن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی، چون نخستین ویدیوی کانال ماست و فقط به خاطر معرفی شرکت اندیشانیکس این ویدیو رو ساختم. ویدیوهای بعدی در کل آموزشی خواهد بود و این فرصت رو از دست ندید. تا دیداری بعد، الله یار و مددگارت.